و خۆی ینی جەمادێ نالیمۆ تازە پێش غار کەفتەرای نادیش تەقی ساب شمۆرە سەی موگە کی کدام جای است آقای تقی ای کدام جای است این کفتر درسته کنی مستعد میشه او می جاین نی جای نمیشه یار میشه دیگه ماشاءالله تیار شده از الکشن بعد اولنا چوارا که کوم دیالی تازه رسیدین سر صاحب شته عابدی هم درو خود سیتینگ منک فوٹوی ممای درو ایسا صاحب دیگه دغم چولا منده نبی دیگه تازه کراچی هم ده منده اینا هم ده اینی درو گانا را گوش کدریه درو انجوای کدریه هوای کویتر مزه بالنا آقای صاحب بگین چای ده یعنی دره کفتا دره این روی بروی عابدی دیل شسته که نزدین جبال شنی واپس دمنی تیم تاشنی مگه ترسم خورده را سخت مگه آقای جوان چلا وان بودی دایدو وقتا ما قوم بدم دیوتیا بود نه دیوتیا بودک مصروف بودم نه خو یمروز آماده نه بخیر دیگه د کفتر درم دینن آغاز موسم بهار هم است به خدا بخی مزه میدن یعنی امروز آماده نه د کفتر دره د ټیکانې نوتا ایډونچر دیگه vlog زور ہے vlog زد دیگه تو اوه دیگه بسیار داری امی غار پیشیه کم نزدیکن پیشی و یه دوم چی میم تمام یه سر شی جان شی واپسی اینا تمام اشترافی خانه نان معنا خوردن ناشتا کردن دیگه جلدی دارن بسیار اگر که ویدیو بیرون برای جور کنم از بعد لکه فوتوم عابدی تو عابدی خود جوان نیست فل پیش رفته وارد جویتا تقریبا وارد تیار دیست کیا چلو شابش بیا باید بودی نه دیرسته چشت روز بیگاه کردین شما باید بودی یک ناشته رو شما برادر ما چشت کردین یا بسیار زیاد جلدی داروش تو کجا رسید گار چطوری ما شکر تا جوانی مندنم شیه اونی سایه از وقتش پیرسته
تقييم روز بخیر جوش شد برای ما یا دیگه پایای شل ساله والا گفته دی سال یا تخین آرام شد جدا شد باز شما فهمیدید تا مردمان بیاد جان خبری مردمان سوخته کردی خاصی کم خو fine. No. It was Chinese officials. Yeah. We just know customer.